داغ یک عشق قدیم اومدی تازه کردی، شهر خاموش دلم رو تو پر آوازه کردی. آتش این عشق کهنه دیگه خاک تو سینه، نفس آخری بود. عشقت به من داد عمر دوباره، معجزه با تو فرقی نداره. تو خالق من بعد از خدایی، در خلوت من تنها صدایی. عشق تو زنده بودم منو کشتی، دوباره زنده کردی. دوست داشتم دوستم داشتی، منو کشتی، دوباره زنده کردی. نشستم باز کنار تو، اومدی سراغم، نگاه تو روشن شبای بی چراغم، نگاه تو وقتی قصه داره که رنگ چشم تو قصه داره، شب من و تو باز دوباره انتظاره. نگاه تو رنگ بوسه داره، لبای من گرم و بیقراره، سکوت شب یه آسمون و یک ستاره. بارون گل شد خواب ستاره،
میذارم، چراغی تو دست شبا جا میذارم که روشن بمونه آسمون بی ستاره. به شوق تو عهدی با چشمات میبندم، دوباره به این عشق به این دل میخندم. قصه عشق بازی چرخ روزگاره. سلام علیکم، شبتون بخیر. من یه مشکل همیشگی تو لایو دارم و اونم اینه که معمولا وسطش لایو قطع میشه، این تصویر پیاماتون یهو ثابت میشه. حالا امیدوارم اتفاقی نیفته و بتونیم یه چند تا آهنگ کوتاه بخونیم. فعلا کمه چوکیه. خب چی بخونیم؟ پیشنهاد بدین، یه ذره از اون پیشنهاد خوشگل قشنگا. گل گلدون بخونیم، شادمهر بخونیم، معین بخونیم، سوغاتی، به سوی تو. خب هایده و شادمهر و معین و اینها و به سوی تو. به سوی تو، به شوق روی تو، به طرف کوی تو، سپیده دمایم مگر تو را جویم. بگو کجایی؟ نشان تو گه از زمین گاهی ز آسمان جویم. ببین چه بی پروا ره تو می پویم. بگو کجایی؟ رود رخ ماهت از نظرم به غیر نامت که این نام دگر ببرم. مگر تو را جویم حدیث دل گویم. بگو کجایی؟
به دست تو دادم دل پریشانم، دگر چه خواهی؟ فتادم از پا بگو که از جانم، دگر چه خواهی؟ یک دم از خیال من نمیروی ای غزال من، دگر چه پرسی ز حال من؟ تا هستم من اسیر کوی توام، در آرزوی توام، مگر تو را جویم حدیث دل گویم؟ بگو کجایی؟ به دست تو دادم دل پریشانم، دگر چه خواهی؟ فتادم از پا بگو که از جانم، دگر چه خواهی؟ خب شادمهر خیلی خواسته بودی. شادمهر چی بخونیم؟ یه پنجره با یه قفس، یه هنجره بی هم نفس، سهم من از بودن تو یه خاطر از همین آبست. تو این مثلث غریب ستاره ها رو خط زدم، دارم به آخر میرسم، از اون ور شب اومدم. یه شب که مثل مرسیه خیمه زدی رو باورم، باید تو این سکوت تلخ صدا تو از یاد ببرم. بذار که کوله بارمو رو شونه شب بذارم، باید که از اینجا برم، فرصت موندن ندارم.
داغ ترانه تو نگام، شوق رسیدن تو تنم، تو حجم سرد این قفس منتظر پر زدنم. من از تبار غربتم، از آرزوهای محال، قصه ما تموم شده با یه علامت سوال. خب اینم از شادمهر. یکی دیگه هم گفته بودین بخونیم یه خواننده ای رو، یادم نمیاد چی بود. معین بود. معین چی بخونیم که خوشگل باشه؟ شد یادم معینی بگین. هوس بخونیم از معین. یه چیز دیگه هم گفتین. شبای بی تو بودن خیلی چی یادم نمیاد آهنگ رو متاسفانه. همدم یه کمشو یادمه. حالا یه معینی بالاخره که باید بخونیم. همدم کنارم هستی و اما دلم تنگ میشه هر لحظه. خودت میدونی عادت نیست، فقط دوست داشتن محضه. کنارم هستی و بازم بهونه هامو میگیرم، میگم وای چقدر سرده، میام دستاتو میگیرم. یه وقت تنها نری جایی که از تنهایی میمیرم. از اینجا تا دم درهم بری دلشوره میگیرم. فقط تو فکر این عشقم، تو فکر بودن با هم. محاله پیش من باشی، برم سرگرم کاریشم.
میدونم که یه وقتایی دلت میگیره از کارم، روزایی که حواسم نیست بگم خیلی دوست دارم. تو هم مثل منی انگار، از این دلتنگی ها داری. تو هم از بس منو میخوای، یه جورایی خدازاری، یه جورایی خدازاری. خب یه معین نصف نیمه هم رفتیم و 11 سوقاتی هایده رو بخونیم. سوقاتی هایده هم خوبه. وقتی میای صدای پات از همه جاده ها میاد، انگار نه از یه شهر دور که از همه دنیا میاد. تا وقتی که در وا میشه لحظه دیدن میرسه، هرچی که جاده است رو زمین به سینه من میرسه. ای که توی همه کسم، بی تو میگیره نفسم. اگه تو رو داشته باشم هرچی میخوام میرسم، به هرچی میخوام میرسم. وقتی تو نیستی قلبمو واسه کی تکرار بکنم، گلهای خواب آلوده رو واسه کی بیدار بکنم، واسه کبوترای عشق دست کی دونه بپرم.
بی تو میگیره نفسم، اگه تو رو داشته باشم به هرچی میخوام میرسم، به هرچی میخوام میرسم. خب اینم از هایده. خب آخری رو هم بخونیم و بریم بخوابیم. چی بریم؟ از ساختهای خودم چیزی الان ندارم که آماده باشه قابل به ارائه. ستار تنها خواننده ایه که هیچ وقت هیچ ارتباطی با هیچ چیش نگرفتم، نه شخصیتش نه کاراش نه هیچ چیش، متاسفانه. من نمیدونم سلیقه است دیگه، چرا متاسفانه؟ سلیقه هیچ وقت نمیگیرتش. کی اشکاتو پاک میکنه؟ آره ابی نخوندیم. کی اشکاتو پاک میکنه بخون. کی اشکاتو پاک میکنه شبا که قصه داری، دست رو موهات کی میکشه وقتی منو نداری، شونه یکی مرهم حقت میشه دوباره، از کی بهونه میگیری شبای بی ستاره. برگ ریزونای پاییز کی چشم برات نشسته، از جلو پات جمع میکنه برگای زرد و خسته، کی منتظر میمونه حتی شبای یلدا تا خنده رو لبات بیاد شب برسه به فردا. کی از سرود بارون قصه برات میسازه، از عاشقی میخونه وقتی که راه درازه، کی از ستاره بارون چشماشو هم میذاره، نکنه ستاره ای بیاد یاد تو رو
اینجوریه. خب خیلی ممنونم که همراه من بودید. شب بسیار خوبی رو برای شما آرزو میکنم و امیدوارم که لحظات زیبایی داشته باشیم. همین دیگه. شبتون